سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک باکس خیلی بزرگ در خدمت شما هستم. بازی ویندیکیشن آرکایو آف د انشنت. خیلی باکس سنگینی داره. بازی ویندیکیشن اولین بار در سال 2018 عرضه شد و طراح اون مارک دیدلینگر بود. همینطور تصویر سازی این بازی رو یک تیم 5 نفره انجام دادن. در لحظه‌ای که این ویدیو ضبط میشه رنک اوورال 277 رو داره و در دسته استراتژی 182. امتیاز این باکس 8.6 هست و سختی 3 از 5. این که تاکید کردم امتیاز این باکس چون در نسخه بیس و این باکس و با اکسپنشن ها یه مقداری در مورد امتیاز متفاوت هستن. بازی ویندیکیشن کمپین های کیک استارتری متعددی رو داشته که در هر کدوم از اونها تقریبا تونسته مقادیر خیلی زیادی رو فاند کنه. $211,000، $780,000، $830,000 و غیره. در یکی از آپدیت ها در یکی از کمپین های کیک استارتری یک باکس خالی به خریداران پیشنهاد شد که فقط حاوی ارگانایزر بود و یک سری آیتم اضافه که میتونست بازی و همه اکسپنشن ها رو تو خودش جا بده. مدتی بعد این باکس به صورت فول پر شده هم عرضه شد. باکسی که امروز اینجا هست شامل بازی بیس ویندیکیشن، همه اکسپنشن ها و تعداد خیلی زیادی از پرومو کارت هاست و در واقع میشه گفت کامل ترین نسخه بازی ویندیکیشن هست. همینطور امروز اینجا ما پلیمت بازی رو داریم و یکی از پروموها که داخل این باکس نیست. همونطور که گفتم خیلی از پروموها داخل این باکس هست. خب قاعدتا یک سری پرومو هم بعد از عرضه این بازی در واقع این باکس بازی ارائه شده که داخل این باکس نیست، ولی ما فقط یکی از اون پروموها رو امروز اینجا داریم. اگر بخوام در مورد داستان بازی ویندیکیشن به شما بگم، شما از یک کشتی به بیرون پرت شدید و سرنوشت شومی در انتظار شماست. به سختی خودتون رو به یک جزیره میرسونید که خیلی حس خوشامدگویی به شما نمیده. تنها چیزی که در اختیار دارید نفسی در سینه است و یک اراده شکست ناپذیر. پس باید بلند شید، منابع به دست بیارید، اون منابع رو مدیریت کنید، مناطق جدید رو کشف کنید، کنترل اون مناطق رو به دست بیارید، افراد جدید رو پیدا کنید و به گروهتون اضافه کنید و در نهایت باعث بشه که شما افتخار از دست رفتتون رو به دست بیارید. بدون فوت وقت بریم ببینیم داخل این باکس بزرگ چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ آنباکس این پک هیجان انگیز. این پکی که اینجا هست شامل نسخه آرکایو آف د انشنت خود بازی ویندیکیشن هست و یک پکی که همراه این باکس بوده که من هیچ ایده ندارم که داخل این چه چیزی هست. یک بسته پرومو پک و پلیمت بازی که این دوتا جداگونه در واقع فروخته میشن و همراه این پک نیستن. بریم ببینیم که چه چیزایی در این باکس انتظار ما رو میکشه. خب مثل همیشه من اول باکس رو باز کنم که نمیدونم از کجا باید بازش کنم. اصلا خیلی باکس بزرگی هست و خیلی باکس هیجان انگیزی. من مدت‌ها قصد داشتم بازی ویندیکیشن رو بگیرم ولی منتظر این نسخه بودم که بالاخره بعد از مدت‌ها در ایران قابل سفارش شد و تونستم که تهیه‌اش کنم. خیلی شیرین که جونداری داره، البته که باید هم همینطور باشه چون پک بازی یک پک خیلی سنگین هست و این تیکر رو هم باید باز کنیم. بالاخره تونستیم باکس بازی رو از توی شیرین پیش در بیاریم. خب من باکس رو در ابتدا میذارم کنار. یک بسته دیگه هم در زیر باکس هست که در واقع پانچ بورد های بازی همه داخلش جای گرفته و این رو بذاریم کنار. این باکس رو هم همینطور و بریم سراغ باکس خود ویندیکیشن. خب درب ویندیکیشن رو باز کنیم. خیلی با ملایمت باید این کار انجام داد. اجازه بدید که من و رسیدیم به داخل باکس ویندیکیشن. خب چون جعبه خیلی بزرگ بود من ارتفاع دوربین رو خیلی بالا برده بودم. من اجازه بدید که من ارتفاع دوربین رو دوباره تنظیم کنم و دوباره برگردم پیش شما. خب من ارتفاع دوربین تنظیم کردم. بریم ببینیم که چه خبر داخل این باکس. دو تا دفترچه اینجا هست که اولی در واقع آرت بوک هست و داستان این بازی رو داره روایت میکنه.
که آرت بوک بسیار جذابی هست. من یه خوردم بذارید بیام نزدیکتر که شما به خوبی ببینید. یک آرت بوک خیلی جذاب هست که داستان بازی رو هم روایت میکنه. کیفیت خیلی عالی هم داره. تصویر سازی بازی خیلی خیلی فوق العاده است. همونطور که میبینید این کار معمولا در نسخه های اسپشیال انجام میشه که یا آرت بوک رو میذارن داخل باکس یا کتابچه‌ای که داستان بازی رو در واقع مفصل‌تر برای شما توضیح میده که به نظرم کار خیلی جذابی هست و شاید خیلی اتفاق خاصی نیفته اگر در نسخه های معمولی تر هم این اجزا وجود داشته باشه. خب یک رول بوک اینجا داریم که در واقع این یک رول بوک کلی هست و فقط توی این باکس ما داریمش. اون هم رول بوکی هست که شامل تمام مجموعه ویندیکیشن میشه. همه اجزا رو توضیح میده و همه اکسپنشن ها رو. چیدمان اولیه، ترن اکشن ها و همونطور که میبینید خیلی دفترچه جذابی هست. یک بک‌گراند مشکی روی همه صفحه ها هست و همه توضیحات روی اون بک‌گراند اومده. دفترچه بسیار پرپیمونی هم هست. ما هنوز به نیمه دفترچه هم نرسیدیم. توضیحات تایل ها، پر از تایل های مختلف هست و اکسپنشن ها، پرومو ها و ماژول هایی که در بازی هست همونطور که میبینید. خیلی خیلی جذابه و همونطور که عرض کردم خیلی دفترچه پرپیمونی هست. 40 و اندی صفحه بکنم نزدیک 50 صفحه دفترچه است، حتی بیشتر. اکسپنشن لیدر الیانس، بخش سولو، همچنان بخش سولو، محتویات باکس و طریق ارگانیز کردن کل جعبه. خب از رول بوک بازی که بگذریم، یک سری دفترچه دیگه همچنان اینجا هست. یک سری پلیر اید هست اینجا اگر که اشتباه بکنم یا نکنم. بله درسته، پلیر اید هست. سه تا دفترچه در واقع امتیاز شماری هست یا ممکنه مربوط به بخشی از بازی باشه. امتیاز شماری نیست، قسمتی از بازی رو احتمالاً باید در این دفترچه ثبت کرد. 4 تا هست ازش و 5 تا برای هر کدوم از بازیکن‌ها یه دونه از این دفترچه ها گذاشته شده. چند تا دیگه از این پلیرت ها که با اون قبلی ها متفاوت هستند. اگر که بخوام دقیق‌تر بگم توضیحاتی در مورد تایل ها داره و این مربوط به اکسپنشن ویلیج هست و اون قبلی ها رو اگر که باز بخوام دوباره بهتون نشون بدم، باز این هم قسمتی از مپ رو توضیح داده و پلیر ترن که در هر نوبتتون چه کاری میتونید انجام بدید. خب چیزی که در این باکس به صورت ویژه تعبیه شده در واقع ارگانایزری هست که برای هر کدوم از بازیکن‌ها تعبیه شده در رنگ‌های مختلف و یک در واقع صفحه‌ای که شما میتونید اکشن رو اینجا مدیریت کنید که من حالا در قسمتی که اینها رو ارگانایز میکنم بعداً پر شده این باکس ها رو به شما نشون خواهم داد. 3 رنگ آبی و فیروزه‌ای، نارنجی و سبز اینجا هست الان. بعد میرسیم به یک باکس دیگه که خالی هست و باید پر بشه به این ترتیب. همینطور یک باکس دیگه در زیر اون هست. جنس باکس همه چی خیلی عالیه.
و همینطور یک باکس دیگه در زیر اون. 3 تا باکس که باید پر از قطعات بازی بشه. 2 تا بسته اینجا هست که من باید به دقت اینا رو بیارم بیرون. بذارید من خود باکس رو فعلا بذارم کنار و بیایم سراغ این 2 تا در واقع باکس کوچک. یکیشون این نقش رو داره و سبز رنگ هست. و نوشته ویندیکیشن روش داره و در زیر چیزی نیست. دیگری یک بسته آبی هست که این نقش ها رو داره در اطراف و خیلی سنگین تر از اون سبزه هست. بریم اول ببینیم داخل سبزه چه چیزی هست. من این رو بذارم بیرون و یه مقدار نزدیک شم به کار. خب در این قسمت سبز رنگ که باز بکنیم تعداد خیلی زیادی اقلام توی این باکس هست. یک بج میتونم بگم پارچه‌ای با در واقع نقشی که احتمالاً در بازی استفاده میشه که میتونید احتمالاً روی لباس شاید این رو استفاده بکنید. فکر میکنم چیز اضافه است. یک برچسب با این نقش هست و چند تا کیوب های مختلف در واقع، تاس های خیلی هیجان انگیز در 6 رنگ مختلف. این تاس ها هست و همونطور که میبینید هر کدومشون نقش خاص خودشون رو دارن. هیچ کدوم نقش تکراری روشون نیست. هر کدوم رنگ خاص خودشون و نقش خاص خودشون رو دارن که در نیمه از اینها نقش هست و در نیمه دیگه ای نیست. خیلی تاسای جذابی بود. خب 2 تا تاس دیگه توی این بسته هست. 2 تا تاس 6 وجهی خیلی بزرگ که نقشای خیلی جالبی داره. مخصوصا تاس تیره خیلی تاس جذابیه. و به این ترتیب دو تا تاس دیگه با همون نقش که البته یه مقداری متفاوته. بذارید من تفاوت این 2 تا تاس رو به شما نشون بدم. جالبه که ببینید. 2 تا از این تاس‌ها گوشه های خیلی تیز دارن و اون 2 تا دیگه گوشه های خیلی نرمتر. آیا اینکه نقش ها با هم یکیه یا نه؟ بله، ظاهرا نقش ها با هم دیگه یکیست، ولی اینکه حالا در کجا هر کدوم استفاده میشه همونطور که میبینید نقش ها کاملا با هم دیگه یکی هستن. باید دید که هر کدوم مربوط به کدوم قسمت بازی هست. یک کیسه شامل دیسک های رنگی که دیسک ها به رنگ بازیکن ها هست در واقع و توی ارگانایزر خودشون باید بعداً جاگذاری بشه. 2 تا کیسه، 3 تا کیسه از پایه های نگهدارنده‌ای که باز برای بازی استفاده میشه. 2 تا سایز هست اگر اشتباه نکنم، به نظر میاد حداقل اینطوره. یک سایز بزرگ یا کوچیک یا نه هم سایز هستن، کاملا هم سایز هستن. فقط در اینجا ما در واقع رنگ بازیکنان رو میبینیم، توی این هم همینطور، ولی این یکی همگی اینها خاکستری هستن. اینم از این قسمت. یک سری دیسک مثلثی در واقع توی این تک هست که بذارید با دقت ببینیم هر کدوم نقشی دارن روش یا حداقل یکیشون نقش داره. خب بذارید من اونایی که نقشی ندارن رو بذارم پایین. سبزش رو هم پیدا کردم، آبیش همینجاست. این 5 تا نقش رو دارن که خب هر کدوم مربوط به یکی از بازیکن‌ها میشن. بقیه این دیسک ها نقشی ندارن، ولی این یه دونه هم یک نقش روش هست، ولی بقیه‌شون دیگه هیچ نقشی ندارن. و این پس 6 تا از این دیسک ها روشون یک نقشی هست.
و یک سری توکن چوبی دیگه که نقش شاید بگم آتش رو داره یا به موج نمیخوره، بیشتر به آتش هست، منتها اینکه چرا آبیه بعداً باید ببینیم دلیلش چیه. اینم از در واقع این قسمت. من مجبورم همین رو برگردونم توی این کیسه ها چون قطعات خیلی زیاده و نگران این هستم که این قطعات مخلوط بشن با هم دیگه، برای این پس فعلا همه رو برمیگردونم سر جاش. کیسه دیگری اینجاست که تماما کیوب ها و دیسک های هر کدوم از بازیکن ها هستن، همونطور که می‌بینید در 5 رنگ مختلف. باز همون نقش هر کدوم از حالا فکشن های بازیکن ها رو در روی این دیسک ها می‌بینیم. یه سری کیوب و یک سیلیکا ژل خیلی بزرگ که میتونه داخل باکس بازی بمونه، همونطور که قبلا هم با هم صحبت کردیم که رطوبت رو بگیره. و قسمت خیلی جذاب، پلاک های فلزی این بازی. من دونه دونه با هم دیگه اینو بررسی کنیم به شما نشون بدم. خب 4 تا پلاک گرد اینجاست که نقششون کاملا با هم دیگه یکیست، در پشت و رو با هم دیگه متفاوتن. این نقش رو هست، این نقش پشت هست. 4 تا پلاک مثلثی و 5 تا پلاک مثلثی که رنگ هاشون با هم دیگه متفاوته. و طرح‌هاشون هم همینطور، اینا هر کدوم طرح‌های متفاوتی دارن همونطور که می‌بینید. و همینطور 5 تا پلاک مستطیلی که باز من اگر بخوام نزدیکتر به شما نشون بدم، اینها هم در واقع 5 تا رنگ مختلف دارن. در واقع 3 تا رنگن ولی خب رنگا با هم متفاوته. این مثلا تیره تر از این پایینی است همونطور که شما میتونید ببینید و نقشا که متفاوته کلا. این پلاک ها روی اون استند ها قرار میگیره و برای همین من گفتم پلاک، چون روی اون استند ها قرار میگیره و روی استند ها در واقع میشینه. 2 تا پایه دیگه به رنگ مشکی و 2 تا پلاک فلزی دیگه که خیلی خیلی جذابن. اینها یک حالت 3 بعدی داره که کاملا شما میتونید توی تصویر ببینید. من تو نور به شما نشونش بدم. و همینطور این رو. و 2 تا بگ که این بگ ها مربوط میشه به 2 تا اکسپنشن بازی دارن. 3 تا بگ. بگ ها کتان هستند، جنس خوبی دارن ولی جنس معمولی هستند، مخمل نیستند. یک بگ خیلی بزرگ بنفشنگ و یک بگ مشکی که این در پشتش این نقش رو داره، ولی چرا اینها هم همین نقش رو در پشتشون دارن، فقط این قرمز نقشی ندارن. خب این تازه محتویات جعبه اول بود. بریم سراغ باکس دومی که در جعبه بود که قاعدتا باید باکس کارت ها باشه. بله، من این کارت ها رو میذارم اینجا که در دیدرس باشه و البته که شامل چندین پک پرومو که بعدا با شما به اشتراک میذارم و نشونتون خواهم داد. چند پک کارت و یک تعداد خیلی زیادی دیوایدر که این دیوایدرها خیلی جذابن به خاطر اینکه مغزی مشکی رنگ دارن. خب اجازه من فعلا اینها رو بذارم کنار، اول با دیوایدرها شروع کنم و یه خوردم بیام پایین تر. بسیار خوب. این دیوایدرها در پشت و رو نقششون فرق میکنه و به این ترتیب نوشته ها اینجاست که شما میتونید حتی از هر سمتی که میخواید این نوشته ها رو در واقع قرار بدید و نقششون متفاوته. همونطور که گفتم طراحی خیلی خیلی فوق العاده ای داره این بازی، همونطور که شما هم دارید میبینید.
خیلی خیلی فوق‌العاده است. من اطمینان دارم که این ویدیو مدت زمان خیلی طولانی خواهد داشت و شاید حتی این ویدیو رو در 2 قسمت منتشر کنیم. حالا باید ببینیم که به چه صورتی هست و چقدر تایم ویدیو خواهد شد در انتها. تصویرسازی واقعا فوق‌العاده است. جنس این دیوایدرها خیلی خیلی عالیه. همونطور که می‌بینید ضخامتشون رو شما ببینید چقدر ضخیم هستند. بسیار به نظر میرسه که برای جداسازی کارت‌ها به کار بیاد و فوق‌العاده است. و همینطور خب یک عنصر بصری خیلی جذاب و زیباست داخل بازی. قسمتی از سرزمین بازی هست قاعدتاً. این بازی پر از عناصر مختلفه. شما همه کار میتونید تقریبا تو این بازی بکنید. از کیمیاگری گرفته تا تصاحب منابع جدید تا تصرف سرزمین‌های جدید. خیلی طراحی جذابه. باز من میخوام این رو به شما نزدیکتر نشون بدم. طراحی فوق‌العاده است. این جدا کننده دیوایدر قسمت جمستون هست و همون طرحی که می‌بینید روش یک جم زیبا طراحی شده. مربوط به لوت ها هست. و آخرین دیوایدر به نظرم عالی بود طراحی و همینطور عرض میکنم جنس این دیوایدرها خیلی خیلی عالی بود و فوق‌العاده بود و یک مغزی مشکی رنگ هم داشت که اون هم فوق‌العاده بود. خب چندین پرومو پک داریم اینجا که من یکی به شما نشون میدم. این کامیونیتی پک هست، این وینتر تایت هست، این یکی دوباره کامیونیتی پک 2021 هست، این اورجینال پرو پک 2018 هست، این دوباره کارد لوت هست، این پرو پک 2020 هست و این هم تریچری پک هست. یه پک دیگه هم ما اینجا داشتیم که میاد روی اینها Overgrowth اگر اشتباه نکنم و در مجموع 2 4 6 و 8 تا پرومو پک داخل این بسته هست که به موقعش میریم سراغش. اینجا باز ما یک سری پک کارت داریم. اجازه بدید از این پک های کوچیک‌تر فعلا صرف نظر کنیم، بریم سراغ پک بزرگ و اصلی کارت که از این قسمت میشه بازش کرد. منتها چون در پایین هم این یک برجستگی داره باید کامل بازش کنیم. خب این پک کارت چند تا کارت اینجا هست که هم رنگ کارت های یا رنگ های بازیکنان هست و کارت های ایونت بازی ظاهرا. در پشت همه اونها این بک‌گراند ایونت هست. ولی این چند تا کارتی که در ابتدا بالا دیدیم و رنگشون فرق می‌کرد، لژندری کورج، استرنج، ویژن، نولج، ویزدام و اینسپیریشن، که به این ترتیب در واقع چند تا کارتی هستش که رنگاش با بقیه متفاوته و تعدادش هم 6 تا هست که باید دید حالا به چه صورتی. بریم سراغ ایونت های بازی. همونطور که میبینید من اینجا میتونم راحت‌تر شاید به شما نشون بدم. هر کدوم از اینها ایونت هایی هست که در بازی در واقع میاد و یک اتفاقی میفته، یک ریواردی داره اگر که انجام بشن. کارت ها خیلی خیلی جنس خوبی دارن. یک امباس خوبی روش هست،
ضخامت کارت خیلی خوبه، چاپ خیلی درخشان و درجه یکی دارند. از نظر کیفیت واقعا یکی از با کیفیت ترین هایی هست که من تا حالا دیدم. اینکه هر کدوم از اینها یک طیف رنگی داره، شاید مربوط میشه به بخشی از بازی و یا فقط شاید جهت زیبایی که بعید میدونم، احتمالاً مربوط میشه به یه قسمتی از بازی. در واقع کد رنگی داره که در بازی استفاده میشه. کارت خیلی خیلی جذابه. فوق‌العاده جذاب. خب این کارت های بزرگ بازی بود، کارت های ایونت بازی. به علاوه اینها اینا رو بذاریمش کنار، بیایم سراغ این چند تا دسته کارت، در واقع کارت اصلی بازی که همه به این ترتیب هست. و حتما توجه دارید دیگه، کارت های بازی فرمشون فرم معمول نیست. در واقع توی این قسمت در 4 طرف یک برآمدگی دارن که یک فرم خاصی به کارت میده. این فرم در بقیه این کارت ها هم هست. خب همونطور که میبینید در چند تا دسته‌بندی مختلف هست. اگر که همگی اونجا باشه، بریم از یکی از اینها شروع کنیم به باز کردن و ببینیم که کارت های همشون همین دسته‌بندی رو دارن یا دسته‌بندی های مختلفی دارن. بریم سراغ کارت. اول بکش رو ببینیم. خب بله، این پت هست، کارت مانستر هست، بعد از اون کارت لوت هست، بعد کارت های جرنی هست، اینفیوز کریستال و کامپانیون که حالا یکی یکی میبینیمشون و بررسیشون میکنیم. این چارت ها کامپانیون ها بودن. اینها کارت های اینفیوز کریستال هستن که همونطور که میبینید نقش جمستون های مختلف رو روش داره، خیلی جذابه. این کارت ها کارت جیرنی هستند. من یه مقدارم سرعت بدم به دیدن این کارت ها. خب چون بیشتر نوشته هست، بریم سراغ کارت های لوت. هر کدوم از اینها در واقع یک غنیمت هست که شما به دست میارید و در بازی یک عملکرد به شما میده. طراحی ها واقعا فوق العاده است. خب این هم از کارت لوت. بعد میریم سراغ کارت مانستر که قاعدتا در بازی باید باشون مواجه بشیم. رنگ خیلی جذابی دارن و طراحی ها فوق العاده است. خب و بعد میریم سراغ کارت های پت که علالقاعده و طبق اسمی که داره اینها حیواناتی هستن یا جانورانی هستن که در واقع با شما زندگی میکنن یا در واقع از شما حفاظت میکنن، شاید یا کار رو برای شما انجام میدن. خب این دسته اول کارت ها بود. بریم سراغ دسته بعدی. دسته بعدی میشه این دسته کارت که باز باید به دقت بازش کنیم که و البته که
از اینجا بذارید بازش کنم. خب باز این دسته شامل کامپانیون میشه. کامپانیون رنگ دیگری در 3 رنگ هست. همگی کارت‌های کامپانیون هست که در واقع همراهانی هستن که شما در بازی میتونید باهاشون همراه بشید، یا شاید درست‌تر بگم اونها با شما همراه بشن و احتمالاً به شما کمک کنن در مأموریتایی که در بازی دارید یا کارهایی که باید در بازی انجام بدید. خیلی خیلی واقعا طراحی فوق‌العاده‌ای داره. کارت‌ها هر کدومش یک تابلو هنری است واقعا. فضاسازی بازی و کاراکترهایی که توی بازی طراحی شده خیلی خیلی جذاب هست. خب این از رنگ اول. رنگ دوم هم ظاهرا هنوز تمام نشده. اینها هم باز از همون دسته هستند. رنگ دوم همراهان. اسم هر کدوم در بالا هست و طراحی و کاری که انجام میده برای شما. خیلی فوق‌العاده است واقعا. این نشانه هایی هستش که در واقع اون دیسک ها فکر میکنم بود، شاید مربوط به قسمتی از بازی یا بازیکنان میشه. این هم رنگ دوم و رنگ سوم. این دسته دوم کارت‌های اصلی بود که میذاریمش کنار و میریم سراغ دسته بعدی. اجازه ببینم که این با دست بله باز میشه. خب و این هم از این سمت. خب این قسمت end game trigger هست که شرایط پایان بازی رو میگه ظاهراً. trait، relic و سیکرت کوست. خب بریم باز کارت رو با هم دیگه ببینیم. این قسمت چون آرت در واقع خاصی نداره، یک سری سیکرت کوست هست که به صورت مخفی در واقع در اختیار شما قرار میگیره و شما باید اونها رو مخفیانه انجام بدید. این ریلیک ها هست. این که من مدام میگم برای اینکه واقعا آرت بازی آرت خیلی خیلی شگفت انگیزی و خیلی فوق العاده است. بعد از اون میرسیم به تریت ها. و هنوز چند تا از این تریت ها مونده. این کارت، این کارت و این کارت هم جزو تریت ها هست و end game trigger که شرایط پایانی بازی رو داره توضیح میده که در چه شرایطی در واقع تریگر end game کلید میخوره. خب این هم از این دسته کارت. بریم سراغ دسته کارت سوم.
که مجبورم از چاقو استفاده کنم برای اینکه باز کنم. خب در این دسته کارت ما کرونیکال ها رو داریم در انواع مختلف. 3 تا رنگ اینجا هست. اینها همه نوشته داره، برای من سعی میکنم که مقدار به ویدیو سرعت بدم و دیگه اینها رو در واقع فقط به صورت کلی به شما نشون بدم. یک رنگ سبز که به این ترتیب هست، یک رنگ بنفش و یک رنگ شاید آبی فیروزه‌ای. این میشه دسته 4 این کارت ها. بیایم سراغ دسته 5 و ببینیم که باید به چه صورتی اینو بازش کنیم که مشکلی پیش نیاد. خب این دسته کارت هم باز کرونیکال های مختلف رو داره در 3 رنگ مختلف و همونطور که میبینید باز این سمت هم فقط نوشته است، بنابراین در واقع جزئیات رو میذاریم برای بعد و من فقط به شما کلیت این دسته کارت رو نشون بدم. ظاهرا دسته کارت 6 هم همین داستان رو در واقع باهاش داریم و اینها هم کرونیکال ها هستن. اجازه بدید که من این بسترم باز کنم. خب دقیقا این دسته هم همه در واقع یک رنگ هستن غیر از این 3 تا و اینها هم باز همه نوشته هست که من دیگه از در واقع نشونه تک تک اینها میگذرم و میریم سراغ این دسته هایی که اینجا هست، دسته های کوچکی که اینجا هست. 2 تا کاور شاید برای کارت اینجاست. در اینجا احتمالاً چند تا از این کارت ها رو میبینیم که من مطمئن نیستم که اینها باید جایگزین بشه با کارت هایی که داخل عرض کنم که باکس اصلی هست یا اینکه کارت های جدیدی هست که اضافه شده بهش. اجازه بدید یکیش رو با هم ببینیم آیا از این کارت نمونه‌ای توی این هست یا نه و اگر هست آیا فرقی میکنن. نه، من چیزی پیدا نکردم. خب پس اینها باید اضافه بشه به این کارت ها. در واقع به یه نحوی میشه گفت اینها هم پروموهایی هستن که داخل این باکس ها یا داخل باکس که نه، در واقع این داخل این کاور ها ارائه شدن. خب این یکی از این کاور ها بود. در کاور دوم در هر کدوم 2 تا کارت در واقع هست. باز این 2 تا در این کاور قرار گرفته. من باید ببینم که آیا اینها تو این دسته در کارت های بیشتری قرار گرفت. سولو ادمن، کارت سولو هست، باز ترید، سولو، کمپانیون. خب ببینیم که اینها کارتایی است که توی این پک وجود داشت. در پک بعدی باز به نظر میاد که 2 تا کارت بیشتر نیست اگر که اشتباه نکنم. بله، کامپانیون و رلیک. و در پک آخر هم باز گمانم اینه که همین 2 تا هست. بله، این 2 تا هم در این پک هست که باز 2 تا کامپانیون هست. اینو من خب این کارتایی بود که در واقع توی این بسته بندی ها عرضه می شد. بریم سراغ پرومو پک ها.
پرومو پک ها رو من دونه دونه اینجا باز میکنم و بعد با هم دیگه میبینیم. این پرومو پک مجموعه استریت هست، پت هست، مانستر هست، رلیک و کامپانیون که قاعدتا همه این پروموها باید همین تعداد در واقع کارت رو یا همین تنوع کارتی رو داشته باشه. اینها در واقع کارت اضافه هست که حالا به مناسبت های مختلف به صورت پرومو عرضه شده و توی این میشه گفت بیگ باکس ویندیکیشن وجود داره. این پرومو پک در واقع کامیونیتی پک معمول بود. هر کدوم یه اسمی دارن که من سعی میکنم اسمش رو هم بگم که شما بدونید هر کدوم از اینها مربوط میشه کدوم یکی از این پرومو پک ها. پرومو پک دوم ویندر تایت هست که باز چندین کارت رو شامل میشه. طراحی کارت فوق‌العاده است. کلا آرت بازی آرت بسیار بسیار جذابیه. بیا حداقل برای من خیلی خیلی جذاب. این هم از این پرومو پک. پرومو پک بعدی که در واقع کامیونیتی پک 2021 هست. واو. چند تا کارت فویلد اینجا داریم که همونطور که میبینید یک حالت قوس و قزحی دارن و اینا فوق‌العاده جذابن. خیلی خیلی چیز ویژه همونطور که میبینید. خیلی خیلی جذابن. و میدونستم که چند تا کارت فویل هم توی اینها هست، منتها نمیدونستم کدومی که از این آیتم ها هست. 3 تا کارت فویل هست که داخل این باکس هست. همونطور که میبینید در واقع تو حالت عادی تقریبا شما نمیتونید عادی به اینها نگاه کنید، به این خاطر که این حالت قوس و قزحیشون خیلی خیلی جذابه. این 3 تا در پرومو پک 2021 بودن، کامیونیتی پرومو پک 2021. بریم سراغ اورجینال پرومو پک که مربوط به سال 2018 هست. این قاعدتا باید اولین پرومو پک این بازی باشه. بله. بعد از اون میریم سراغ کارد لوت. 12 تا کارد لوت هست که به بازی اضافه میشه. همونطور گفتم اینا در واقع غنیمت هایی هست که شما در طول بازی به دست میارید و ازش استفاده میکنید. این هم از این. بسته پروموی بعدی پرومو پک 2020 هست.
فوق‌العاده. بسته پروموی بعدی مربوط میشه به تریژری پک. تریت لوت باز تو دسته‌بندی مختلف هست. و دسته آخر پرومو پک ها که در واقع داخل خود باکس بازی وجود نداشت و من این رو جداگونه تهیه کردم. امروز اینجا یکی از شلوغ‌ترین روزهای معمول هست. خب اینم از آخرین پرومو پکی که در واقع گفتم داخل بسته‌بندی این باکس نبود و به صورت جدا عرضه می‌شد. خب من باکس رو بیارم اینجا و یه خوردم فاصله بگیریم. من یه خوردم اینا رو مرتب کنم، از اینجا از زاویه دید شما در واقع بذارم بیرون که فضای خلوت‌تری رو برامون آماده بکنه. اینم از این. خب بریم ببینیم در ادامه در باکس چه چیزی هست. ما در واقع بورد اصلی بازی رو داریم که من این بورد رو میذارم کنار، بعد با پلیمت بازی که نئوپرن هست بررسیشون میکنیم. 2 تا ارگانایزر دیگه داریم اینجا مربوط به 2 رنگ دیگه بازیکن ها که باز من اینها رو هم میذارم در یک گوشه ای. و در انتها ما چند تا فیگور داریم که این فیگورها رو با هم دیگه من سعی میکنم به شما نشون بدم، سایزشون رو، دیتیلی که درشون به کار رفته. بذارید من یه خود در واقع زوم کنم که اینجا بتونیم ببینیم. فیگورها خوب هستن، دیتیل خیلی زیادی حالا به نسبت حداقل بقیه بازی فیگوردار درشون به کار نرفته، ولی کاملا قابل قبول هستن. مینیچرهای بزرگی هستن ولی خب جز پر دیتیل ترین مینیچرها قطعا نیستن. یک مینیچر دیگه که خیلی بزرگ هست، میبینید تقریبا اندازه کف دست من هست این مینیچر. جنس خیلی خوبی دارن، وزن خیلی خوبی دارن، از این نظر خیلی فوق العاده‌ان. ما در یک بخش داریم که این شمشیر خیلی شمشیر ظریفی است و باید خیلی مواظب باشیم که نشکنه. خب باز بیایم سراغ این فیگوری که اینجا هست. ظرافت خیلی زیادی داره این کتاب، خیلی کتاب ظریفی هست واقعا. اگر من بتونم به شما نشونش بدم، همونطور که میبینید مینیچر بعدی درخت و این خانومی که در کنار درخت نشسته. فرم این درخت مثل 2 تا حلقه هست که به این ترتیب با هم دیگه قرار گرفتن و این قسمت خیلی مینیچر جذابیه. و این مینیچر که باز یک
شخصی رو نشون میده که در مقابل یک شاید به نظر برسه گیت یا یک فرم خاص ایستاده. مینیچر بعدی که یک سرباز رو در کنار یک مجسمه نشون میده. مثلا میگم دیتیل خیلی زیادی نداره ولی جزئیات به خوبی رعایت شده. ولی مینیچرهای بهتر از این هم قطعاً دیدیم. و آخرین فیگور خب این از مینیچرها. داخل باکس هم که دیگه چیزی نیست، فقط همین ارگانایزر هست. من اینجا رو جمع کنم یه خورده، بعد بریم با هم متن رو و بورد اصلی رو ببینیم. خب باکس اصلی رو با هم دیدیم، محتویاتش رو بررسی کردیم. البته بورد اصلی بازی و پلیر متن مونده که بعد از این میریم سراغ اونها، ولی این دوتا باکس همچنان باز نشده جا مونده. یکی این باکس بزرگ هست که کارتبورد های بازی توش هست که باید پانچ بشن، ولی این باکس کوچیک رو من خودم هم هیچ نظری ندارم که چه چیزی ممکنه توش باشه. بازش کنیم ببینیم که چه چیزهایی داخلش هست. خب یک دفترچه هست که ظاهراً محل قرارگیری میگه، توضیحاتی باز در مورد چیدمان بازی داره میده، در واقع ارگانایز بازی داخل باکس. یک سری توکن هست اینجا که کاردبورد هستند. در یک طرفشون -2 هست و در یک طرفشون هم این نقش رو دارن. و بعد از اون من این رو بزنم داخل کیسه خودش. خب مجدد یک سری از این دیسک های مثلثی هست که در روی همین نقوش هر از بازیکن ها نقش بسته. یک بسته هست که باید باز کنیم. یک بسته کارت دیگه اینجا هست و ظاهرا یک سری دیگه پلیر اید که همونطور که میبینید احتمالا سومین سری پلیر اید ها هست. خب بریم ببینیم که داخل این باکس چی هست. البته این چاقو لازم نداره، درش باز میشه. باز 5 تا و بیشتر اون کارت های رنگی که اونجا بهتون نشون دادم، از هر سریش اینجا چند تا کارت هست که حتما با هم دیگه تفاوت هایی دارن. بعد این رو چک میکنیم حتما. و اینجا در این باکسی که اینجا هست، در این پاکتی که اینجا هست، در واقع چند تا کارت هست که یک سری کارت جدید هست. اینو گفتم این باکس همراه خود باکس بزرگ بود و در واقع به همراه خود اون باکس اومد. خب اینا رو بعد من ارگانایز خواهم کرد. بریم سراغ این باکس بزرگی که کاردبورد ها داره. من بازش کنم. خب. این مربوط به بازیکن ها میشه، این بورد ها. این مربوط به اکسپنشن لیدرز هست. شاید من دارم اشتباه میکنم ولی نه، به تعداد بازیکن ها اینجا در واقع از این بورد ها وجود داره ولی مخصوص اکسپنشن لیدرز هست. این رنگ، این رنگ، بکشون همه یک رنگ هست ولی در رو با هم دیگه متفاوتن. همونطور که میبینید بک همشون همون نقش هست ولی در رو شخصیت های مختلفی هست که شما در بازی دارید.
بسیار ضخامت خوبی دارن، خیلی خیلی ضخیم هستن، خیلی جنس عالی دارن. این مربوط به اکسپنشن اودیسه هست که میبینید خیلی ضخیمه، دولایه هست، کیوب ها اینجا قرار میگیره. این باز یک بورد دیگه هست. اینها در واقع کاردبورد هایی هستن که به شدت ضخیمن، خیلی خیلی عالی، جنس خیلی خوبی دارن. این چند تا پانچ شدن که حالا من اینا میذارم کنار. در پشت اینها هم پشت هم روشون، من این رو اگر بخوام جا بدم توی این که بتونم برش گردونم، خب و اینم در جای خودش اگر که قرار بگیره عالی. این در واقع روی این صفحه کاردبورد هست و این هم پشتش. کاردبورد بعدی که در واقع یک صفحه یک تیکه هست، پشتش این رو داره، مال اکسپنشن ویلیج. کاردبورد بعدی این هست و در پشتش این نقش رو داره. پشت رو یکی هست ظاهراً، بله. یک کاربرد دیگه. یک کاربرد دیگه. تعداد خیلی زیادی از این تایل های 6 سلی توی بازی هست که باید پانچ بشه و در جاهای خودش قرار بگیره. باز یک بورد و چند تا از این توکن ها، اینا همونایی هستن که روی پایه ها قرار میگیرن. اینا مربوط به اکسپنشن ویلیج هست. و این آخری این سری میشه. یک سری استندی هست باز که داخل بازی استفاده میشه، اینها بعد همه پانچ بشه و توی اون پایه های خودش قرار بگیره. ما یک دونه دیگه از این شخصیت ها داریم یا یک دونه از این بورد ها داریم که باز مربوط به لیدرز هست. باز اینجا یه توکن هایی داریم که خیلی شبیه این توکن های اینجا هست. در واقع خیلی خیلی شبیه، فقط اینکه این پشتش یه عدد -2 داره ولی خود این توکن ها در پشتشون چیزی نیست، یعنی در واقع یک نقش هست. خیلی ضخیم هستند توکن ها، همه کاردبورد ها خیلی خیلی ضخیم هستند. باز این باز مربوط به یکی از اکسپنشن هاست، اکسپنشن ویلیج. باز یک بورد خیلی ضخیم و نسبتاً بزرگ که این مربوط به 4 و 5 نفره هست و در این سمت 2 و 3 نفره. یک سری بورد دیگه اینجا هست که احتمالاً اینها در میاد و توش کیوب های قرار میگیره. باز کاربورد های دیگه، یک بورد دیگه. و چندین صفحه کاردبورد که خیلی راحت قاعدتاً پانچ هم میشه، شامل چندین استندی مختلف، چند تا از این کاشی های زمین ها و این هم پشتشون. بازم تاکید میکنم که اینا خیلی ضخیم هستن، خیلی جنس عالی دارن واقعا. اون انقدر سنگین هستن که خودشون پانچ میشن، یعنی اینقدر وزن مقوای زیادی داره و ضخامت بالایی داره که خودش خیلی راحت پانچ میشه. همونطور که میبینید من ضخامت این رو به شما نشون بدم. و این قسمت و این دوتا بوردی که اینجا هست.
در پشتشون نوشته ویندیکیشن داره. پانچ بورد بعدی و این دوتا بورد که فکر کنم برای هر بازیکن یه دونه از اینها هست، چون رنگ‌ها خیلی شبیه رنگ بازیکن هست. یک بورد دیگه و بوردهای مخصوص خودش و پانچ بورد آخر. خب و این هم در واقع دو تا بوردی که مربوط به این رنگ است. خب این هم از این باکس که همه کارت‌ها داخلش بود. بریم سراغ بورد اصلی بازی. یک بورد 6 گوش هست که 2 رو است. یک طرف در واقع جایگاهی برای کارت‌ها داره و زمین وسط هم تفاوت داره نقشش. در طرف دیگه زمین به این شکل هست و در کنار دیگه شما نوشته ها و قسمت مخصوص به کارت رو نمیبینید. همینطور یک پلی مت هم اینجا داریم از جنس نوکرن که یک کیسه داره که این کیسه فوق العاده کاربردی هست، باعث میشه که هم پلی متتون بهتر بمونه و هم کمتر حداقل در تهران خاک بگیره. این پلی مت ولی یک روه و خب میتونم بگم که خیلی رنگ و لعاب جذابتری داره به نسبت خود مت اصلی. مت اصلی رنگ آمیزیش متفاوت هست، ولی اینجا هر کدوم از این ریژن ها تفاوت رنگ داره، نقوش خیلی زیبایی داره و در کل مت خیلی جذابی هست. ضخامتش به نسبت بقیه مت ها میشه گفت یه خود کمتره، ولی کیفیتش واقعا فوق العاده است و چاپ روش خیلی خیلی شفاف و خوش رنگه. و اینم از این. بریم من مثل همیشه کارت ها رو اسلیف کنم که تعدادشون خیلی زیاده و توکن ها رو پانچ کنم، جعبه رو ارگانایز کنم و جعبه ارگانایز شده رو با شما به اشتراک بذارم. خب بالاخره بعد از دقایق طولانی کار پانچ و اسلیو و ارگانایز این باکس خیلی بزرگ تموم شد. من کف باکس رو به شما نشون بدم. در 4 طرف فقط نوشته داره، طرح خیلی خاصی روش نیست، ولی در پشت باکس، در واقع در پشت کف باکس اطلاعاتی در مورد بازی هست. بازی 2 تا 5 نفر است، 15 تا 30 دقیقه به ازای هر نفر زمان لازم هست طبق نوشته باکس و برای افراد بالای 14 سال مناسب هستش. بریم من باکس رو از کف شروع کنم با ارگانایز کردن، بیام بالا شما ببینید و همراه من باشید. اولین قطعه که میره این در واقع سینی فیگورها هست. 2 تا فضا اینجا داریم. من قبل از اینکه این فضاها رو پر کنم به شما نشون بدم که سینی هر کدوم از یا ارگانایزر هر کدوم از بازیکن‌ها به چه ترتیب ارگانایز میشه. همه قطعات مربوط به هر بازیکن به این ترتیب اینجا قرار میگیره. این قطعه میاد اینجا، این بورد اکشن میاد اینجا، این بورد همینطور و درب باکس گذاشته میشه. داخل درب باکس هم یک بورد دیگه هست به علاوه 2 تا پلیر اید که در مورد همه این 5 تا ارگانایزر پلیر ها همین اتفاق میفته. 2 تا از رنگ ها میاد کف باکس. بعد از این ما بورد بازی رو داریم که به این ترتیب در اینجا جا میگیره و بعد از اون من باکس رو به یک سمت میارم تا بتونم به شما نشون بدم که در این 2 تا جعبه چه اتفاقی افتاده. همونطور که میبینید همه کارت ها اسلیپ شده و در جای خودش قرار گرفته توسط این دیوایدرهای خیلی زیبا
تقسیم شده. من یه دونه از این رطوبتگیرها رو هم داخل این میذارم و این باکس رو میبندم. این باکس رو قرار میدم در این قسمت. در باکس دوم تعداد خیلی کمی از کارت ها در واقع کارت پرومو اینجا جا میشه. یه سری قطعات اضافی و توکن های اضافی که اصلاح شده بودن تو اون جعبه کوچیک اینجا قرار گرفتن. من این رو هم باکس رو درش رو میبندم و به این ترتیب این باکس رو قرار میدم اینجا. 3 تا سینی دیگه داشتیم که من از پایین به شما نشون بدم که هر کدوم چه اتفاقی براشون افتاده. تایل های 6 ضلعی همگی اینجا قرار گرفتن. 2 تا از تاس ها، تعدادی از توکن ها و این 5 تا در واقع سکه فلزی. در به این باکس رو ببندیم. این میاد در این وسط قرار میگیره. در باکس دوم باز این 2 تا بورد قرار گرفتن که اگر این 2 تا بورد رو من بردارم و این مجموعه بورد ها رو بردارم، باز تاس ها رو میبینید. یه سری تاس بالا، یک سری توکن اینجا هست، این میپل ها اینجا هست، این 2 تا بورد اینجا قرار گرفته که روی این بورد ها این مجموعه 5 تا در واقع 6 تا بورد میاد. این بورد اکسپنشن میاد اینجا قرار میگیره. این بورد هم در این قسمت و در نهایت درب باکس گذاشته میشه و این باکس هم میاد در بالای باکس قبلی جا میگیره. باکس آخری که اینجا داریم شامل کارت ها هست، استند هایی که توی بازی داریم، توکن ها و این بورد ها که در جای خودشون به خوبی قرار میگیرن. هیچ مشکلی از نظر اسلیپ وجود نداره و اون هم میاد در روی این باکس قرار میگیره. بعد از اینکه همه این قطعات رو قرار دادیم میریم سراغ این 3 تا پلی بورد، در واقع پلیر ارگانایزر رو. در حقیقت اینها به این ترتیب اینجا قرار میگیرن و این بورد مربوط به اکسپنشن اودیسه اینجا قرار میگیره. یک بورد دیگه داریم که در واقع روی اینها مجبوریم بذاریمش. این کیسه ها رو میتونیم در اون 2 تا در واقع باکس بلند بذاریم یا اینکه اینجا جاشون بدیم. بعد از اون این دفترچه هست، این 5 دفترچه‌ای که برای بازی در واقع در نظر گرفته شده که میشه اینها رو به این ترتیب گذاشت که مقداری حجم کمتر داشته باشه. یک بورد و یک دفترچه هم هست که میاد اینجا و این هم دفترچه نهایی. من این 2 تا رطوبتگیر رو هم یه جایی هم اینجا میذارم که به خشک بودن و بدون رطوبت بودن باکس کمک کنه. من فعلا باکس رو میذارم کنار. بیایم سراغ درب جعبه. این درب جعبه ویندیکیشن هست. در بالای باکس در واقع این طرح رو میبینیم. در کناره باکس یک طرف این طرح هست. در زیر باکس این طرح و در طرف دیگه این طرح رو ببینیم. خب من درب باکس رو هم ببندم. باکس خیلی سنگینه. این هم از باکس ویندیکیشن. بازی ویندیکیشن در واقع این باکس آرکایو آف د انشنت یک بازی با کیفیت فوق‌العاده بالا هست. هر چی بگم کم از کیفیت این محصول. تنها ایرادی که میتونم به این در واقع محصول بگیرم جعبه بازی هست که به نسبت وزن باکس و قطعاتی که درش باید قرار بگیره به نظر مقدار ضعیف میاد و فکر میکنم شما هیچ چاره‌ای ندارید مگر اینکه باکس رو به همین صورت نگهداری کنید. فکر نمیکنم به صورت ایستاده خیلی دوامی داشته باشه و در حمل و نقل هم باید با حد اکثر مراقبت این کار رو انجام بدید. این هم از ویدیوی طولانی ویندیکیشن آرکایو آف د انشنت و امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر نظری داشتید با ما در میون بگذارید. اگر این بازی رو تجربه کردید از تجربهتون به ما بگید و خوب باشید.
باکس ویندیکیشن آرکایو آف the Ancient. خیلی سنگینه. بازی ویندیکیشن اولین بار در سال 2018 عرضه شد و طراح اون مارک نیدوالیر بود. نیدوالیر اسم بازیه. نیدوالیر اسم بازیه. امروز با آنباکس یک بازی خیلی بزرگ اینجا هستیم در خدمت شما قرار کرد. باکس خیلی بزرگ. بازی ویندیکیشن اولین بار در سال 2018 عرضه شد. چرا میگم 2018 عرضه شد؟ چرا خب؟